غفلت مانده ایم، از حیله دشمن چه باک. راه ما راه شهیدان است، از مردن چه باک. هیچ سنگی مانع لبخند سبز رود نیست، با گلستان خمینی آتش نمرود نیست. رود جوشان جهاد و کوششی، پیش رو در راه علم و دانشی. نزد دشمن اهل سازش نیستی، مثل گویی تا ابد نیستی. اوج خوشنامی ما گمنامی است، روح ما جمهوری اسلامی است. در هجوم دائم شب آفتابی مانده ایم، انقلابی بوده ایم و انقلابی مانده ایم. در هجوم دائم شب آفتابی مانده ایم، انقلابی بوده ایم و انقلابی مانده ایم.